دیگه باهات حرف نمیزنم. هر وقت دلت میخواد فقط میای اینجا. وگرنه روزای دیگه که اعصاب نداری. ببخشید داداش. اشتباه کردم. از جای دیگه عصبانی بودم رو تو خالی کردم. ولی خودت میدونی که من تو رو دوست خودم نمیدونم. بلکه داداشم میدونم. مطمئنی؟ مادرتم مادر خودم میدونم. خواهرتم که خواهر خودم میدونم. چی میخواستی بگی؟ چی میخواستم بگم؟ اون خواهرت مونا که هست. اون کاملا مثل خواهر برام عزیزه. همه چی یادمه که برای قرآن خوندم میومد خونم و اونو با دوستاش. آها. آره بین دوستاش یه دختری بود که اسمش چی بود؟ دختر عمو فیض، دختره دماغو. هنوزم باش دوسته، قطع ارتباطه. راکشی. آره. دوتاشون توی یه کالجه. آها. همون کالجی که هر رو دم درشی. من؟ پسر تو دیوونه شدی. نه خیر، خواهرم بهم گفت که تو هر روز دم در کالجشون نگهبانی میدی و حتی سرویسشون هم تعقیب میکنی. اول باور نکردم ولی الان باورم شد. پس واسه راکشیه؟ نه خیر داداش، من رفته بودم حلیم بخرم. مامان منو فرستاد حلیم بخرم. خودت هم خوب میدونی که دارش قدوس حلیمای خیلی خوشمزه‌ای داره. تو هم هر روز حلیم میخوری. خب داداش. هی داداش وایسا. هی تو عقلتو از دست دادی؟ داداش تو نامزد داری؟ نه خیر، نامزد نشدم. فقط حرفشو پیش کشیدم. به خیلی هم عالی. خب بالاخره خواستگاری کردی. خب که چی مثلا؟ اگه مامان من بدون پرسیدن از من میره از یکی خواستگاری میکنه، این یعنی دیگه من از خودم خواسته ای ندارم کلا؟ دیگه حق ندارم از کسی خوشم بیاد؟ ببین داداش، دوست داشتن کار بدی نیست، ولی خب باید زمان بندی هم در نظر بگیری. زمان بندی؟ اون از بچگی همسایتونه، اون وقت تو تا با دختر داییت نامزد کردی رفتی عاشق اون شدی. آره؟ حالا که عاشق شدم. از من چی میخوای؟ از تو نه، از خواهرت مونا. شماره تلفن راکشی، شماره تلفنشو میخوام. بابا چرا عصبانی میشی؟ میرم برات ساندویچ میخرم. 2 ساندویچ میخوام. 2 برات میخرم. ساندویچ باشه خوبه. ببین من هر جوری شده شماره رو گیر میارم، ولی خب ببین کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. तुझसे ही फिर अपनी पहली सी मोहब्बत मांग